سلام، خوش آمدید به اخبار شیعه در افق پانوراما. منابع از وقوع انفجار و تیراندازی در کابل و نزدیک وزارت خارجه افغانستان خبر دادند. منابع خبری به اسپوتنیک گفتند که انفجاری در کابل در نزدیکی وزارت خارجه افغانستان رخ داد و صدای تیراندازی در نزدیکی آن شنیده شده است. خبرگزاری فرانسه گزارش داد که در این انفجار بیش از 20 نفر کشته یا زخمی شدند. احمد الله متکی سخنگوی طالبان اعلام کرد که یک عامل انتحاری تلاش کرد وارد ساختمان وزارت خارجه افغانستان شود و در هنگامی که حراست او را نگه داشت و اجازه عبور را به او ندادند، او خود را منفجر کرد. خبرگزاری فرانسه از شاهدان عینی نقل کردند که این انفجار دست کم 20 کشته و زخمی بر جا گذاشته است. هنوز هیچ طرفی مسئولیت این انفجار انتحاری را بر عهده نگرفته است. مؤسسه‌های وابسته به دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله لزما سید صادق شیرازی دامزه‌لوح به فعالیت‌های نیکوکارانه و بشردوستانه خود در طول ماه مبارک رمضان ادامه می‌دهند. در این اقدام‌ها هزاران بسته غذایی معیشتی بین خانواده‌های نیازمند و ایتام در شهرها و کشورهای مختلف جهان توزیع می‌گردد تا برای این خانواده در راستای مقابله با مشکلات اقتصادی و معیشتی کمک خرجی باشد. این اقدام‌های نیکوکارانه در راستای عمل به توصیه‌ها و رهنمودهای آیت الله لزما شیرازی که از سیره اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام نشأت گرفته صورت می‌گیرد. یک سایت کانادایی در گزارشی فاش کرد که دولت کانادا حاضر به پذیرش زنان و فرزندان اتباع داعشی خود که در اردوگاه‌های شمال شرق سوریه تحت سیطره نیروهای قسد اسکان داده شده بودند نیست و فقط کودکان را پذیرش می‌کند. سایت کانادایی CBC در گزارشی فاش کرده است که کانادا در چارچوب طرح بازگشت به وطن با 4 تن از زنان داعشی تماس گرفته و با آنها اطلاع داده است که باید در اردوگاه بمانند و فقط کودکان را ارسال کنند یا اینکه کودکانشان را هم با خود در اردوگاه نگه دارند. کانادا در 21 ژانویه گذشته اعلام کرد که 23 تن از شهروندان خود را که در اردوگاه الهول مخصوص اسکان خانواده‌های عناصر داعش در شمال شرق سوریه باز می‌گرداند. گفته می‌شود این گروه متشکل از 6 زن و 13 کودک شیرخوار و 4 مرد است و بازگرداندن آنها بزرگترین اقدام در نوع خود از زمان شکست داعش در سال 2019 به شمار می‌آید. اما مسئولین هنوز زمان بازگشت زنان و کودکان یاد شده را مشخص نکردند. همچنین هیچ اشاره به اقدامات قانونی لازمی که برای زنان به هنگام بازگشت به کانادا انجام خواهد شد نکردند. مرکز مطالعات راهبردی نجف الاشرف NCSS از مراکز مرتبط با دفتر آیت الله لزما شیرازی دامزه‌لوح در شهر نجف به برگزاری سمینارهای خود در زمینه‌های مختلف ادبی و علمی ادامه می‌دهد. در این چارچوب این مرکز در روزهای گذشته سمیناری ادبی با هدف تجلیل از فعالیت‌های ادبی و هنری مرحوم استاد مهدی النجار با حضور خانواده او تحت عنوان خانش انتقادی در رمان‌های رمان نویس راحل مهدی النجار و سمینار دیگر با موضوع حضور فلسفی در ادبیات بین النهرین برگزار کرد. همچنین مسئولان این مرکز مطالعاتی از راه اندازی سالن دوم خود به نام سالن حجت الاسلام و مسلمین سید حسین شیرازی زیده ظهر برای ارائه خدمات و میزبانی فعالیت‌های علمی، دینی، پژوهشی و توسعه گرایانه خبر داده است. دختران افغانستانی با مراجعه به کلاس‌های آنلاین با اینترنت ضعیف دست و پنجه نرم می‌کنند. دولت طالبان به دختران اجازه داده است که به صورت انفرادی در خانه درس بخوانند، لیکن برای محدودیت‌های اینترنت و سرعت کمان اقدامی نکردند. گفتنی است دختران و زنان در افغانستان با انبوهی از مشکلات از جمله قطعی برق و سرعت پایین اینترنت، هزینه رایانه و وایفای در کشورهایی که 97% مردمان در فقر زندگی می‌کنند مواجه هستند.
لازم به ذکر است یکی از چشمگیرترین تغییرات از زمانی که طالبان برای اولین بار از سال 1996 تا 2001 به قدرت رسیدند بحران اینترنت است. بر اساس گزارش بانک جهانی پس از نزدیک به 2 دهه مداخله و تعامل غرب با جهان 18% از جمعیت این کشور به اینترنت دسترسی داشتند. در همین راستا نماینده آکادمی مدرسه آنلاین دخترانه طی اظهاراتی گفت که صدها درخواست برای ثبت نام دختران دانش آموز داشته است، اما به دلیل کمبود بودجه برای معلمان و پرداخت هزینه تجهیزات و بسته های اینترنتی نمیتواند آنها را ثبت نام کند. مقامات مسئول در هرات میگویند محموله اقلام پزشکی اهدایی سازمان بهداشت جهانی به ارزش 260 هزار دلار را دریافت کردند. مسئولان بخش بهداشت عمومی ولایت هرات با ابراز خوشنودی از دریافت کمک‌های بشردوستانه سازمان بهداشت جهانی به شکل تجهیزات و لوازم پزشکی به ارزش 260 هزار دلار به بیمارستان هرات خاطر نشان کردند. این کمک‌ها می‌تواند حدود 60% مشکلات بیمارستان را برطرف سازد. گفتنی است بیمارستانی عمومی 600 تخت خوابی هرات دارای بخش‌های متعددی در زمینه‌های درمان و پیشگیری می‌باشد که به طور متوسط روزانه به 2000 بیمار بستری و همچنین حدود 900 تا 1050 بیمار سرپایی خدمت پزشکی ارائه می‌کند. مرکز تحقیقات و پژوهش‌های آستان مقدس حسینی علیه السلام شروط شرکت در هفتمین کنفرانس بین‌المللی زیارت اربعین را اعلام کرد. مصطفی اشمری مسئول مرکز تحقیقات و پژوهش‌های آستان مقدس حسینی در این باره گفت برای شرکت در این کنفرانس که قرار است طی روزهای آینده با شعار اربعین اصالت ارزش‌ها و عنوان تمدن در شهر مقدس کربلا برگزار شود، 9 شرط تعیین شده که اصلی ترین آن عدم تکراری بودن موضوع مقاله است. پژوهشگران دانشگاه منچستر انگلستان در تحقیقی نشان دادند که سیمان فضایی ساخته شده از سیب زمینی میتواند تا 2 برابر استحکام بیشتری در مقایسه با سیمان معمولی از خود نشان دهد. آنها از نشاسته موجود در سیب زمینی به عنوان ماده چسبنده برای اتصال ذرات به هم استفاده کردند و نام محصول خود را استارکرت گذاشتند. در پژوهش مورد بحث از شبیه‌سازی خاک مریخ و ماه برای ترکیب با سیب زمینی و نمک جهت ساخت سیمان فضایی استفاده شده است. در نمونه ایجاد شده با خاک مریخ مقاومت 72 مگاپاسکالی به ثبت رسیده است، در حالی که این مقدار برای خاک ماه 91 مگاپاسکال اعلام شده است. سیمان فضایی مزایای دیگری هم دارد که از میان آنها میتوان به ماندگاری و دوام بیشتر در مقایسه با سیمان معمولی اشاره کرد. شایان ذکر است دانشمندان تخمین میزنند که با تنها 25 کیلوگرم سیب زمینی آبگیری شده میتوان تا حدود 1 تن از این نوع سیمان را ایجاد کرد و با آن حدود 200 آجر ساخت. دفتر استفتاءات آیت الله العظما شیرازی در کشور هندوستان از چاپ پاسخهای ارائه شده به سوالهای مقلدین معظم الله در روزنامه‌های مهم این کشور خبر داد. حجت الاسلام و المسلمین مولانا سید سیف عباس مدیر دفتر آیت الله العظما سید صادق شیرازی در کشور هندوستان به خبرگزاری اخبار شیعه اعلام کرد همزمان با فرارسیدن ماه مبارک رمضان روزانه پاسخ سوالهای شرعی شیعیان و مقلدان آیت الله العظما سید صادق شیرازی در هندوستان به شکل مکتوب در چندین روزنامه مهم هندوستان به زبانهای اردو و هندی نیز منتشر می شود. روزنامه های اردو زبان صحافت، نوروز، اودنامه و روزنامه های هندی زبان هندوستان، دینیک، ستاکیشان و برخی از روزنامه هایی هستند که پاسخ های دفتر آیت الله العظما شیرازی به مقلدین معظم الله در کشور هند را روزانه منتشر می کنند.